شاید مشکلمون این نیست که نمیتونیم زندگی دلخواهمون رو بسازیم. شاید مشکلمون اینه که سیستم عصبیمون تو حالت بقا قفل شده و کلید خروج از این حالت فقط تو نحوه نفس کشیدنمون پنهانه. تا آخر این ویدیو همراه من باش، چون قراره بهت نشون بدم چطور یه تکنیک ساده تنفسی میتونه هم سیستم عصبی رو هک کنه و هم ظرفیت رو برای ساختن واقعیت دلخواهمون بالا ببره. اگه بهت بگم راز زندگی کردن تا 300 سال و خلق واقعیت و رویاهامون توی تقلید از یک موجوده که از همه کنتر حرکت میکنه چی؟ حقیقتی که الان میشنوی ممکنه همه چیز رو درباره طول عمر و خلق دنیای واقعیمون عوض کنه. لاک پشت فقط 3 تا 4 بار در دقیقه نفس میکشه. اما ما 12 تا 20 بار در دقیقه نفس میکشیم. اونا قرنها زندگی میکنن ولی ما به زور به 80 سال میرسیم. اما اینجاست که قضیه دیوونه کننده میشه. همون مکانیزم بیولوژیکی که به لاک پشت‌ها طول عمر فوق‌العاده میده، دقیقاً همون کلید برای باز کردن خلق واقعیتام. دارم درباره توانایی برنامه‌ریزی دوباره ناخودآگاهمون حرف میزنم. تغییر فرکانس انرژیمون و تبدیل شدن به یک ماشین خلق واقعی. امروز قراره تکنیک تنفسی رو بشناسیم که عصب‌شناسا ازش استفاده میکنن تا سیستم عصبیشون رو هک کنن و واقعیت دلخواهشون رو خلق کنن. میفهمیم چرا یوگی‌های باستان دقیقاً همین الگوی تنفسی رو برای تحول معنوی انتخاب کرده بودن و چطور علم مدرن تازه داره به چیزی میرسه که هزاران سال پیش میدونستن. و در آخر این ویدیو یه پروتکل قدم به قدم داریم که فقط 5 تا 10 دقیقه در روز زمان میبره، اما میتونه واقعاً کل زندگیمون رو عوض کنه. حالا میخوایم این معمای بیولوژیکی رو باز کنیم. چیزی که دانشمندا بهش میگن پارادوکس طول عمر. ما انسان‌ها بین 12 تا 20 نفس در دقیقه داریم و طول عمری بین 70 یا 80 سال. اما لاک پشت‌ها 3 تا 4 نفس در دقیقه دارن و طول عمری بین 100 تا 300 سال. اینجا جالب‌تر هم میشه. میمونا حدود 32 بار در دقیقه نفس میکشن و طول عمرشون کوتاه‌تر از فیل‌ها و مارهاست که نرخ تنفسشون فوق‌العاده پایینه. نفس کشیدن ما مثل عقربه‌ای دور موتور ماشینه. اگه مدت طولانی دور موتور رو بالا نگه داریم، موتور میسوزه. اما اگه تو محدوده بهینه نگرش داریم، بیشترین کارایی رو با طول عمر رو بالا میگیریم. این الگو تو کل قلمرو حیوانات دیده میشه. و این تصادفی نیست. این نقشه طبیعت برای طول عمر و سرزندگی. اما برای سازندگان واقعیت مثل ما، اینجاست که ماجرا ذهن رو منفجر میکنه. همین مکانیزم بیولوژیکی که عمر فیزیکی رو طولانی تر میکنه، ظرفیت ما برای خلق آگاهانه رو هم بیشتر میکنه. بیا یه مثال واسط بزنم. مثلا وقتی چند تا اپلیکیشن همزمان روی گوشی موبایلمون باز میکنیم و همزمان هم ویدیو استریم میکنیم، باتری سریع تخلیه میشه. برای سیستم عصبی ما هم همین اتفاق میفته وقتی سریع نفس میکشیم. حالا تصور کن موبایل رو بذاریم رو حالت هواپیما. این دقیقاً همون کاریه که تنفس لاک پشتی با کل سیستم عصبی ما میکنه. فرهنگ‌های باستانی شرقی این ارتباط رو هزاران سال پیش از طریق پرانایاما کشف کرده بودن. اونها فهمیده بودن کنترل نفس فقط درباره سلامت جسم نیست، درباره تحول معنوی و دستکاری واقعیت هم هست. اونا چیزی رو فهمیده بودن که ما تازه داریم تو آزمایشگاه ثابت میکنیم. نفس ما کنترل از راه دور واقعیته. مطالعات نشون میده نرخ تنفس بهینه انسان 3 تا 7 نفس در دقیقه است. دقیقاً یعنی همون محدوده لاک پشتی. این فقط درباره طول عمر نیست، درباره آگاهانه تر زندگی کردنه. وقتی مثل لاک پشت نفس میکشیم، فقط عمرمون رو طولانی تر نمی کنیم. ظرفیتمون رو برای شکل دادن به واقعیت رو هم گسترش میدیم. وقتی سرعت نفسمون رو کم میکنیم، سیستم پاراسمپاتیکمون فعال میشه. یعنی تو حالت استراحت و حرز. اما اسمش گمراه کننده است. چون چیزی که اتفاق میفته یعنی بازنویسی کامل سیستم عصبیمون. سیستم عصبیمون رو مثل یک گوشی هوشمند بیا تصور کنیم که 2 حالت داره. حالت وحشت و حالت آرامش. بیشتر مردم 24 ساعتی شبانه روز تو حالت وحشت هستن. مثل اینکه مدام نوتیفیکیشن میگیرن، مدام استرس، مدام اپای پس زمینه دارن کار میکنن.
ولی تو حالت تنفس لاک پشتی ما میریم به حالت آرامش، جایی که همه چیز نرمتر و کارآمدتر کار میکنه. تحقیقات نشون میده تنفس آهسته و کنترل شده تنوع ضربان قلب رو بهتر میکنه، جریان خون رو بهینه میکنه، تهویه کیسه‌های هوایی شش‌ها رو بهتر میکنه و اشباع اکسیژن شریانی رو بالا میبره. ما داریم درباره بهبودهای قابل اندازه‌گیری علمی در عملکرد بدنمون حرف میزنیم. این الگوی تنفسی امواج مغزی رو از بتای استرسی به فرکانس بالا یعنی آلفا و تتا منتقل میکنه. مثل اینه که از یک موج رادیویی AM پر از نویز بپریم روی یه FM شفاف و واضح. این دقیقاً همون فرکانس هایی هستن که ذهن ناخودآگاهمون قابل برنامه‌ریزی تر میشن. در حالت تتا به چیزی که اسمشو میذارن کدگذاری واقعیت دسترسی پیدا میکنیم. لایه‌های عمیق و آگاهی که باورها اونجا شکل میگیرن و واقعیتمون اونجا ساخته میشه. این عرفانی بی‌پایه نیست، این علم عصب شناسیه. وقتی مغز در فرکانس تتا کار میکنه میتونیم باورهای محدود کننده رو بازنویسی و الگوهای فکری جدید رو نصب کنیم. میدونیم که وقتی روی کامپیوترمون برنامه‌های اضافی رو پاک میکنیم یا میبندیم کامپیوترمون سریعتر کار میکنه. تنفس لاک پشتی هم همین کارو با ذهنمون میکنه. پزشکی شرقی اینو با مفهوم رکود نیروی چی یا همون نیروی حیات توضیح میده. جایی که انسداد انرژی دیافراگم رو محدود میکنه. نفس عمیق این رکود رو آزاد میکنه و نیروی پرانا یا همون نیروی حیات رو آزادانه توی سیستممون جاری میکنه. مطالعات نشون داده که فقط تعداد 6 نفس در دقیقه درست در وسط محدوده لاک پشته. این برای بهبود تهویه کیسه‌های هوایی ریه و کاهش فضای مرده اون فوق‌العاده مؤثره. بدنمون واقعا در استفاده درست از اکسیژن کارآمدتر میشه. این فقط حس خوب نیست، این ارتقای کل سیستم عامل بدنمونه. تنفس آهسته فقط بدن رو تغییر نمیده، بلکه احساساتمون رو هم کامل عوض میکنه. تحقیقات نشون میده اضطراب، افسردگی و خشم کاهش پیدا میکنه و احساس آرامش و هوشیاری بالا میره. وقتی عصب واگ فعال میشه مثل اینی که اینترنت داخلی بدنمون دوباره درست کار میکنه. وقتی مختل باشه همه چی آشفته و به هم ریخته میشه. انگار اکثر مردم سیستم عصبیشون مثل موبایل های قدیمی کار میکنه، در حالی که همه میتونستن آخرین مدل موبایل رو داشته باشن. سیستم عصبی بیشتر آدم‌ها روی استرس و دراما تنظیم شده، مثل ترموستاتی که روی 65 درجه تنظیم شده. تنفس آهسته ترموستات عصبیمون رو دوباره تنظیم میکنه تا شادی و فراوانی و موفقیت دوباره برامون نرمال بشه. خلق کردن خیال پردازی نیست، خلق واقعیت از طریق نیت، تمرکز، باور ثابت و اقدام هدفمند امکان پذیره. دکتر جیمز عصبشناس برجسته دانشگاه استنفورد برای اثبات این موضوع تمرینات تنفسی رو وارد روتین روزانش کرد برای خلق واقعیتی که میخواست. چون تنفس آگاهانه محیط عصبی ایدئال و امن برای آوردن خواسته هامون به واقعیت رو ایجاد میکنه. قانون ارتعاش میگه همه چیز در جهان فرکانس داره. افکار، احساسات و خواسته های ما هم همینطور. برای جذب چیزی که میخوایم فرکانس انرژیمون باید با اون هدف هم راستا باشه. اکثر مردم سعی میکنن فراوانی رو از حالت کمبود خلق کنن، مثل اینکه تو صف مکدونالد وایسادی ولی انتظار غذای 5 ستاره رو داری. تنفس آهسته دستگاه کوک فرکانس ما است. وقتی آهسته و عمیق نفس میکشیم سیستم عصبی از حالت بقا خارج میشه. الگوهای کمبود در سطح سلولی بازنویسی میشن، وارد حالت آلفا و تتا میشیم و انرژی حیاتی شارژ میشه. تحقیقات نشون داده تمرینای ذهن آگاهی از جمله تنفس نوروپلاستیسیتی رو تقویت میکنه. یه مطالعه نشون داده افرادی که مدیتیشن میکنن، تایید مثبت و تجسم انجام میدن، 78% بهبود در دستیابی به اهدافشون داشتن. تا حالا دقت کردی بهترین خلقها وقتی اتفاق افتادن که ریلکس بودیم و خیلی زور نمیزدیم. مثلا وقتی که کاملا اتفاقی بهترین جای پارک رو پیدا کردیم.
یا یک پیام غیر منتظره از کسی گرفتیم که داشتیم بهش فکر میکردیم. این به این خاطره که اون لحظه به طور طبیعی تو حالت تنفس لاک پشتی بودیم. آروم، متمرکز و از نظر انرژی هم راستا. همونطور که لاک پشت با یک ریتم ثابت و پایدار طول عمرش رو حفظ میکنه، ما هم میتونیم با تمرینات روزانه تنفس واقعیت دلخواهمون رو پرورش بدیم. حتی فقط روزی 5 تا 10 دقیقه میتونه نتایجی عمیق ولی بزرگ تو زندگیمون ایجاد کنه. حالا میریم سراغ تمرین عملیمون. راحت میشینیم یا دراز میکشیم جوری که ستون فقراتمون صاف باشه. خودمون رو مثل یک درخت باشکوه تصور میکنیم که ریشه هاش عمیق روی زمین فرو رفته. چشمامون رو میبندیم. آروم از بینی به مدت 4 تا 6 ثانیه دم میگیریم. حس کن که شکمت مثل یک بادکنک ملایم و آروم باد میشه. 4 تا 6 ثانیه نفسمون رو نگه میداریم. مثل اینکه داریم خوشمزه ترین غذای عمرمون رو مزه میکنیم. بعد 6 تا 8 ثانیه آروم از دهان بازدم میکنیم. تنفس رو آزاد کن، مثل بخاری که از یک لوله کتری آروم بیرون میاد. این کار رو میتونیم هر روز بین 5 تا 10 دقیقه انجام بدیم و کم کم هدف رو برسونیم به 3 تا 7 نفس در دقیقه. کلید کار شدت نیست بلکه تداومه، مثل آب دادن به گیاه. سیستم عصبی ما زمان میخواد تا دوباره سیمکشی بشه و خودش رو به این فرکانس جدید وفق بده. این تمرین رو میتونیم قبل از جلسه‌های مهم انجام بدیم، وسط لحظه‌های استرس‌زا یا هر وقت لازم داشتیم انرژیمون رو تغییر بدیم. وقتی آگاهانه نفس میکشیم فقط دنبال طول عمر نیستیم. داریم فعالانه واقعیتمون رو برنامه‌ریزی میکنیم. کد بنیادی کل وجودمون رو شکل میده. هر نفس آگاهانه و آهسته یک قدم به سمت باز کردن پتانسیل واقعیمونه. با انجام این کار داریم واقعیتمون رو دوباره برنامه‌ریزی میکنیم. الگوهای قدیمی رو حذف و آزاد میکنیم و فرکانس انرژیمون رو با عمیق‌ترین خواسته‌هامون هم راستا میکنیم. این فقط یه تئوری نیست، این نقشه راهمونه برای تبدیل شدن به معمار آگاه واقعیت خودمون. لاک پشت عجله نمیکنه، استرس نداره، شک نمیکنه. فقط نفس میکشه، وجود داره و قرنها زندگی میکنه. واقعیت توی رویای دوردست نیست که یه روزی قراره اتفاق بیفته. همین الان با هر نفسی که میکشیم داره ساخته میشه. سوال اینه که میخوایم همینطوری ناخودآگاه نفس بکشیم یا میخوایم مثل یک لاک پشت نفس بکشیم و قدرت خلق واقعیتی رو که باهاش به دنیا اومدیم آزاد کنیم. از امروز شروع میکنیم. یک نفس آهسته، بعد یکی دیگه و یکی دیگه. نسخه آینده‌مون منتظره و بابت این انتخاب ازمون تشکر میکنه. ما داریم قوانین ممکن بودن رو دوباره بازنویسی میکنیم با هر نفسمون. حقیقت اینه که واقعیتی که میخوایم فقط یک نفس با ما فاصله داره. اگه این ویدیو برات معنا داشت تو کامنت ها برام بنویس و ویدیوهای بعدیمون رو حتما دنبال کن.